با ارزشترین واحد پول دنیا نه طلاست، نه دلار و نه ملکه. فقط و فقط عمرته. تو میری یه قهوه برای خودت سفارش بدی، فروشنده بهت میگه 100,000 تومان. دست میکنی تو کیسه عمرت، 1 ساعت از عمرتو میذاری رو میز و با یه قهوه معاملش میکنی. آدمایی که دور تو هم و دارن وقت تو رو میگیرن در واقع دارن عمر تو بالا میکشن و این بزرگترین کلاهبرداری تاریخه. بدون که با ارزشترین دارایی تو کجا خرجش میکنی، چون وقتی به خودت میای میبینی که موهای سرت سفید شده و کل سرمایت رو از دست دادی. اونجا که مولانا میگه دلا نزد کسی بنشین که او از دل خبر دارد، به سایه آن درختی رو که او گلهای تر دارد. در این بازار عطاران مرو هر سو چو بیکاران، به دکان کسی بنشین که در دکان شکر دارد.